الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز مهمان خانه‌های شما هستیم با موضوع دیگری از مواضیع بسیار مهمی که مرتبط به دین و زندگی شما هست. ایامی که در اون هستیم و ماهایی که در اون هستیم جزو ماههای بسیار پرفضیلت هست، ماهایی که ماه حج هستند و همچنین ایام پیش رو هم بهترین ایام دنیا هست. بهترین ایامی که در سال ما داریم این ایام پیش رویی است که داریم و فضیلت اون، اهمیت اون مورد بحث امروز ما قرار خواهد گرفت. در این روز حج اتفاق میافتد. در این ماههای حج که رکنی از ارکان دین هست و رکن پنجم هست. حجی که خداوند فرمود ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا، و واجب هست بر هر کسی که استطاعت دارد و تواناییشو دارد حج خانه خدا را یک بار در عمر انجام بدهد. حج به منظور تجدید ایمان و به منظور اعلای کلمه توحید هست. ایام حج همش ایام ذکر الله هست. در حج هیچ آثاری از هیچ احدی نخواهید دید. در حج بحث کسی جز الله نیست، فقط لا اله الا الله هست، لبیک اللهم لبیک هست و شعاری که پیامبر اکرم علیه السلام فرمود بهترین دعا و ذکری که من و همه پیامبران گفته ایم در روز عرفه این هست: لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو علی كل شیء قدیر. این بهترین ایام دنیا و بهترین روزی که در این سال ما داریم روز عرفه هست که همه مسلمانان یک رنگ، یک لباس، یک شعار، یک حرف در اون صحرا جمع شدند و همه اونها شعار توحید رو مرتبا تکرار میکنند و تجدید ایمان و توحید میکنند. و بحث امروز ما هم در مورد حج هست. مهمان گرامی برنامه ما جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. السلام دارم خدمت. و علیکم السلام و الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بنده هم خدمت شما استاد بزرگوار و همچنین دستاندرکاران برنامه و سایر بینندگان عزیزی که با ما هستند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. ممنونم. و اما این دهه‌ای که در پیش رو داریم یا ایامی که در پیش رو داریم عموما و مخصوصا دهه ذوالحجه از جمله بهترین ایام دنیا هست و در فضیلت این ابتداً صحبت بکنیم که این دهه ذوالحجه فضیلت اون چی هست و شاید اگر مناسب میدونید ابتدا در مورد فضیلت خود حج صحبت کنید یا در مورد دهه ذوالحجه. بله. چنانچه فرمودید در مقدمه زیباییتون در برنامه، این ایام از مهمترین ایام و مبارکترین ایام است که خداوند قرار داده برای ما انسان ها. چنانچه در قرآن میفرماید بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والفجر ولیال عشر، بعد ادامه میده. فقها و مفسرین بر این هستند که ولیال عشر این 9 شب ذوالحجه هست، از ماه ذوالحجه، یعنی از اول ذوالحجه تا شب عید. و به نام اهمیتی که داره خداوند باش در قرآن قسم یاد کرده و انسان زمانی قسم یاد میکنه به چیزی که مهم باشه برای شنونده‌تون که بهش اهمیت میده و براش تعظیم داره و اهمیت براش قائل هست. اینجاست که شما به اسم اون یاد میکنید و قسم یاد میکنید و ذکر میکنید به هر حال. و وقتی که خداوند عزوجل خب که خودش مالک هست و خالق هست و صاحب این هست، وقتی تذکر میده یا قسم یاد میکنه معنا دلالت بر اهمیت این موضوع داره و این ایام داره یا این اون شیء داره، هرچی میخواد باشه. و پس بنا به نص قرآن این ایام از مهمترین ایامی است که خداوند قرار داره در طول سال برای ما انسان ها. در احادیث اومده زیاد که هیچ روزی و هیچ عملی در هیچ روزی ارزش عمل در این ایام عشر نداره. عمل صالح رو این ایام ارزش اون از نظر اجر و ثواب اینها ارزش این ایام رو نداره.
این ایام 10 روز است که ارزش خاص خودش داره. اینجاست که فقها، حتی رسول الله صلی الله علیه و آله در یک حدیث می‌فرماید که وقتی ازش سوال میشه چه عملی بهتر هست که انسان انجام بده به خاطر خدا، آیا جهاد بهتر هست یا نه؟ رسول الله وقتی که سوال میگه این ایام بهترین ایام میفرمایند، مردم میگن مگر این ایام از جهادم بهتره یا رسول الله؟ معذرت میخوام، رسول الله میفرماید بله، این ایام، عمل در این ایام از جهاد فی سبیل الله، یعنی کاری که در این 10 روز انجام داده میشه اجر و ثوابش از جهاد در راه خدا، این ماه، بله در غیر از این ماه، احسنت، اگه در غیر این درست کسی جهاد فی سبیل الله هم کرد به اندازه این اجر نمیبره. بله، مگر کسی که خودش و مالش در راه خدا خارج شده باشه، هم مالش رو از دست بده و هم خودش به شهادت نائل بشه. یعنی هم مالش و هم جانش رو در راه در خود از دست بده در غیر از این ماه، این اجرش میشود گفت که در این ایام به هر حال مساوی و تساوی داره. این یک مژده و در این حال هم یک نعمت بزرگی است که خداوند در اختیار همه قرار داده. زیرا که جهاد فی سبیل الله برای همه کس میسر نیست، ولی عمل صالح در این 10 روز برای همه ممکن و میسور هست. یعنی هر کسی در حد توان خودش میتونه عملی رو انجام بده. آیا مقصود عمل خاصی هست، کار خاصی رو از اعمال صالح انجام بدیم در این 10 روز یا هر نوع عمل صالح؟ طبیعی است که هر نوع عمل خیر، علما بر این هستن، هرچند که بعضی استنباطشون بر این افراد که این ایام رو کلا روزه میگیرن، در صورتی که فکر می‌کنم تنها کاری که میشود کرد روزه هست، اما چنون چیزی نیست. قول راجع بر این است که هر عبادتی، صدقه دادن باشه، قرآن خوندن باشه، اذکار باشه، روزه گرفتن باشه، حریص بودن بر حضور جماعات در این ایام در مساجد، اوایل تکبیرات الاحرام را درک کردن، سنت ها رو قشنگ خوندن، تمام اعمال که به هر حال انسان اعمال خیر انجام میده، اعمال صالح انجام میده، اگر واقع بشه در این ایام و این نیت رو داشته باشه، طبعا اون ارزشش افزایش پیدا میکنه و اون ثواب رو خواهد برد. پس عمل خاصی نیست که انسان میخواد در نظر بگیره فقط روزه باشه یا فقط به عنوان مثال صدقه دادن باشه. حتی صله رحم، هر عملی که انسان رو به خداوند به وسیله اون قربت میجویه، نزدیک میشه به خداوند، اون طاعت حساب میشه، عبادت حساب میشه و طبیعی است که اجرش در این ایام افزایش پیدا میکنه. بسیار جالب. دهه ذوالحجه، یعنی از اول ذوالحجه تا دهم، تا عید باشه، تا روز عید. اعمال صالح هم همه اعمال هست، هر عمل صالحی رو که انسان انجام بده. در مورد روزه صحبت فرمودید. آیا روزه گرفتن در این 10 روز اختصاصی داره؟ سنت هست؟ آیا حالا یکی این که سنت باشه، دوم این که توصیه به این شده باشه؟ بله، ببینید ما میتونیم روز نهم و روز عرفه داشته باشیم و بقیه ایام این 10 روز رو. اولا شاید حالا شنیده باشین که خیلی افرادها میگن که در این ایام 9 روز پشت سر هم روزه میگیرن. این برداشتشون از این که کدوم عمل بهتره، میگه که در حدیثی است که الحسنة بعشر امثالها، بله، هر عمل نیکی 10 برابر ثواب داره، بله. ارزش 10 برابر پیدا ضریب 10 میشه. الا الصوم، خداوند در یک حدیث قدسی میفرماید فانه لی و انا اجزی به، میگن که از اونجایی که ثواب روزه ثوابی است که مشخص نشده و ارزشش بی پایانه یا لامحدود از نظر ما، خداوند خودش میدونه چقدر جزاشو بده. اینجاست که فکر کردن بهترین اعمال رو انتخاب کنن که از نظر ارزش و اجر و ثواب که ثواب زیاد باشه، اومدن اختیار کردن روزه رو، تا این 9 روز پشت سر هم روزه میگیرن، فکر میکنن که بهترین عبادتشون روزه است. اما حقیقتش فرق میکنه استاد. هر عمل نیکی در محل خودش که ضرورت ایجاب کنه واقع بشه، اون عمل بهتر از عمل دیگری است. امیدوارم که متوجه باشین. ببینید اگر قرار شد باشه یک فردی در سر بیماری میخواد فوت کنه، نداره که علاج خودشو کنه، فرد این یک مبلغی رو مخصص میکنه به این امر میده برای نجات جان این فرد، بدون شک این عمل بهترین عمل عبادتی که تقدیم کرده، از روزه رفتنش خیلی مهمتر و بهتره بدون شک. و پس این که افراد این روزه گرفتن 9 روز شده باشه، توصیه به این صورت نیومده، فقط برداشت افراد هاست از عمل نیک. اما درباره روز نهم که روز عرفه باشه، برای غیر از حجاج، برای من و شما که حالا
توفیق پیدا نکردیم بریم امسال حج مثلا، این بله توصیه شده و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید، یک حدیثی میفرماید که روز عرفه گناه 2 سال رو امید است که بیامرزه، سال قبلش سال بعدش. درست. توصیه شده برای روزه گرفتن روز عرفه، اما برای بقیه ایام فقط عبادت برای یک عبادت خاصی توصیه این به این صورت نیومده در این که خیلی روزه میگیرن، بعضیا میگن نوحه حجاج میگن اسمشو میذارن یا هر چی، آیا رأی اهل علم فقها در باب این که روزه گرفتن این 9 روز رو کسی روزه بگیره غیر از روز عرفه که خب 9مین روز هست و این سنت مؤکد هست و توصیه شده به روزه گرفتنش، بقیه 8 روز دیگر رو روزه گرفتن، رأی اهل علم در باب این چی هست؟ آیا کسی هست که این رو ممنوع دونسته باشه که پشت سر هم روزه بگیریم؟ بعضی از علما از اینجایی که تشابه پیدا میکنه روزه گرفتن رو پشت سر هم به ماه مثل رمضان، این رو خلاف سنت دونستن. سنت این که اعمال نیک انجام بدن، یعنی انسان روزه میگیره، حالا یه روزم میخوره، اعمال دیگری هم انجام میده از قرآن خوندن و از کار و به هر حال دید و بازدیدها و هر عمل خیری که باشه مطلوب است واقع شدنش در این ایام. اما این که توصیه برای 9 روز پشت سر هم باشه، بعضی از علما هم نرس کردن برداشتی که بر اساس این کردن گفتن که مستحبه، زیرا که موانعی وجود نداره که انسان بگیم تو اون رو منع کرد، اما گفتن که معنای سنت بودن یعنی این که انسان به همه اعمال رسول الله صلی الله علیه و آله چیکار کنه، اقتدا کنه. شاید از اون جهتی که گفتن که اجرش لا محدوده، کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی انا اجزی. خب این جمله بهترین اعمال هست، پس این رو در بهترین ایام هم قرار بدیم که دیگه اجر و ثوابش بسیار زیاد است. از همین جهت بعضی از اهل علم گفتن که مستحبه. بسیار عالی که روزه گرفتن این 8 روز به نظر بعضی از اهل علم مستحبه برای کسایی که کارهای دیگه ای بلد نیستن، برای اونی که نداره صدقه بده، برای اونی که نمیتونه کار دیگه ای رو انجام بده، خب روزه برای همه ممکن هست و برای اونی هم که روزه میسر نیست نباید نگران باشه، در حالی که این یسر اسلام هست که میتونه هر عمل صالحی رو انجام بده، اجر و ثوابش بسیار بسیار عالی تر از ایام دیگره. اگه کسی میخواد که زکات بده در این ایام بده، اجر و ثوابش خیلی زیاد هست و اگر بخواد صدقه بده، اگه بخواد صله رحم رو به جا بیاره، اگه بخواد مشکلی رو از یک مسلمانی بگشاید، همه اینها اعمال صالحی هستن که اجر و ثواب بسیار زیادی دارن، گرچه در ذات خود هم اجر دارن ولی در این ایام اجرشون مضاعف و چندین برابر هست. بله بسیار جالب. میریم سراغ اهمیت حج. اصلا آیا حالا غیر از حکم این که اگه کسی بر کسی حج واجب باشه و حج نکنه یا حج رو به عجله انجام بده، درش چگونه هست؟ بله چنانچه فرمودید، اگه اجازه بدید توقفی میکنیم بعد برمیگردم خدمتتون. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم برمیگردیم بسید. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت و فضیلت اعمال صالح در 10 روز اول ماه ذوالحجه که ایامی است که در اون حج اتفاق میافتد. در مورد فضیلت حج و اهمیت اون بفرمایید. بله بدون شک حج میدونید که و بر هیچ احدی پوشیده نیست که خود رکنی از ارکان اسلام هست. بله. یعنی با این عمل انسان ایمانش رو کامل میکنه، اسلامش رو اثبات میکنه. همچنان که خداوند میفرماید که ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا، و اینم از لطف الهی نسبت بندگان است که انجام این فعل رو ربط میده به استطاعت و توان. جایی که خب مسلمانان فقط در سعودی و در مملکت سعودی نیستن، خب در همه جای دنیا هستن. بله. و اصلا اینه که در همه سراسر دنیا مسلمان باشن. بله. پس اینجاست که من استطاع الیه سبیلا و اهمیتش و اینکه خداوند این رو رکنی از ارکان اسلام قرار داده به نظرم خودش کافی هست و خود دلیل بر اهمیت این داره. و از اهمیتش این است که
حقیقتش میگیم که بعضی از اعمالها و عبادتها استاد همانند یه فیلتر هستند که در مسیر آب جاری قرار داره. ببین اگر چند در مسیر یک آب چند فیلتر قرار داشته باشه، یا اینکه نهری باشه انسان بخواد هر روز یا هر مدتی درش غسل کنه، شنا کنه، طبیعی است که هیچ آثار حالا میگیم کثافتی یا چیزی روی بدنش یا لباسش نخواهد موند، طبیعیه. و این عبادت رو این حکم پیدا میکنه. از اونجایی که انسان کل بنی آدم خطا، طبیعی خطاهایی از انسان سر میزنه، از حدودی که براش مشخص شده، از عبادتهایی که براش مقرر شده، انسان بعضی موقع حالا بنا به دلایلی به هر حال سر باز میزنه دیگه، مشکلاتی براش پیش میاره. اینجاست که همین عبادت ها در اصل حکم همون تصفیه رو داره که انسان رو صاف میکنه و اون آلودگی ها رو از انسان میگیره. به همین منظور رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که در عبادت میفرماید که حج تا حج کفاره ما بینهماست، عمره تا عمره کفاره ما بینهماست، حج روزه تا روزه کفاره بینهماست، جمعه تا جمعه همچنین کفاره چیه؟ اخطایی است که انسان براش واقع میشه و به خودش ظلم میکنه و ضرر میرسونه. پس خود عبادت ها، اون چیزی که رکن هست و چه اون چیزی که یعنی فرض هست و چون چیزی که سنته، همه اینها در اصل یک به حساب دستگاه تصفیه کننده است که انسان رو برای رسیدن در راه رسیدن به خدا اون رو تصفیه میکنه. بله. کفاره گناهان و کفاره گناهان است. اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که درباره حج خاصه اینه که کسی که حج کنه و در حجش فلم یرفث ولم یفسق رجع که یوم ولدته امه او کما قال صلی الله علیه و آله. کسی که در حج این خطاهای، زشتی‌ها، بدی‌ها ازش سر نزنه، برمیگرده یعنی از حج خارج شده مانند روزی که از مادر چیه تولد شده. اگر حج مبرور انجام داده باشه که در اون مرتکب خطا و اشتباهی نشده باشه، مانند روزی که تازه از مادر زاییده شده، پاک و بدون گناه است، یعنی همه گناهانش بخشیده میشه. بله. برمیگرده ورق سفید. بله. و در حدیث اومده که در همچون روزی در همین ایام عرفه و اینها انسان در حج میرن، شیطان احساس میکنه و متوجه میشه، متوجه بخشش و فضل الهی میشه نسبت به افرادها. اونجاست که گفته شده حقیرتر از آن روز و ذلیلتر از آن روز و بدبختتر از آن روز چیه؟ شیطان، ابلیس دیده نمیشه. بله. یعنی بدترین روز است برای شیطان. زیرا که روزی است که خداوند تمام گناهان بنده رو در این چندین سال که ایشون زحمت کشیدن علی کل حال چیه؟ مورد عفو و بخشش خودش قرار میده. درست. اگر ما بخوایم در مورد فرض بودنش، فرمود فرض هست که در عمر یک بار فرض است، دلیلی بر فرض بودنش وجود داره؟ بله. خدمت عرض کردم که طبعا فرضیت اولا اثبات میشه با قرآن، بله، سپس با سنت رسول الله صلی الله علیه و سپس با اجماع. همین اینها یعنی اصولی است که فرضیت یک امر رو میرسونه. و نص قرآن ولله علی الناس، ولله علی الناس دلالت بر وجوب داره. فرض بله که بر مردم لازم هست، واجب هست، فرضی که چیکار کنن؟ حج بیت الله رو انجام بدن. ولله علی الناس حج و اتم الحج والعمره لله و اتم الحج والعمره لله. برای حج همین رسول الله صلی الله علیه و وقتی که درباره صحبت میکنه برای اصحاب و درباره فرائض و حج صحبت میکنه، یکی بلند میشه میگه که یا رسول الله افی کل عام هذا یا رسول الله. رسول الله سکوت میکنه. وقتی برای و همچنین دو بار سه بار، وقتی بار سوم میگه که نه در عمر یک بار، ولی اما سوال نکنید از اون چیزی که به هر حال زیاده روی نکنید در سوال، ولی اگر گفتم بله واجب بشه شما نمیتونید ادا کنید. و اون حدیث مسلم که میفرماید یا ایها الناس حجوا قد فرض الله علیکم الحج فحجوا. من این هست و بنی الاسلام علی خمس شهادت لا اله الا الله که رکنی از ارکان اسلام هست. از که ارکان اسلام رو ولی این حدیث مسلم خیلی صریحه، قد فرض الله علیکم الحج فحجوا. خدا فرض کرده بر شما حج رو، پس حج کنید. و حج هم فرمود برای کسایی که استطاعت داشته باشه، توانایی داشته باشه. این از یسر اسلام هست که فرض نکرده بر همه بدون نظر به تواناییشون و همه احکام همینطور هست. همه احکام مرتبط به استطاعت و توانایی هست. بله. و خیلی جالبه که
این یکی این که مرتبط به استطاعت و اون حدیثی هم که اشاره فرمودید که در عمر یک باره. همون صحابی که سوال کرد آیا هر سال هست، پیامبر جوابشو نداد و فرمود در عمر یک باره. و این هم باز استطاعت، اگر هر سال یا هر چند سال یه بار فرض میشد برای مردم در مشقت میافتاد، زیرا که واقعا همه کس توانایی انجام اعمال حج رو ندارن. نه در گذشته این توانایی بوده و نه الان هم هست. در گذشته مشکل و مشقت و مسافت راه بوده، الان مسافت ها کم شده و وسایلی پیدا شده که میشه در یک ساعت از اون ور دنیا اومد این ور دنیا در یا چند ساعت. ولی در مقابل هزینه هایی که زیاد شده باعث میشه که کسی نتونه این رو انجام بده. یک نقطه ای که لازم هست، اگه کسی توانایی پیدا کرد، آیا فرض کنید امسال توانایی پیدا کرده، آیا تعجیل کنه در انجام حجش یا بگه خب نیت میکنم، ثبت نام میکنم، چند سال دیگه حج میکنم؟ این بحثی است که علما همیشه و فقها مشغولش بودن علی کل حال و مازال هم به هر حال هر کدوم از این دو رأی تقریبا که حالا کدومش اولاتر هست طرفداران خاص خودشو داره. جمعی از علما بر اینن که حکم اینجا زمانی که استطاعت فراهم شد دیگه ضروری هست که حتما این کار رو انجام بده، یعنی تعجیل باز بکنه، نه با تأخیر بکنه. آیا اون حدیثی که در سنن ابو داود اومده من اراد الحج فلیتعجل، این استدلال کنه میشه دلیل بر وجوب تعجل باشه؟ این استنباط به هر حال علماست که از لفظ صریح اون ظاهرش این برمیاد که وقتی که انسان استطاعتش کامل شد فلیتعجل، زیرا که انسان نمیدونه آینده خودش چی باشه. درست. زیرا که به هر حال عمرش هیچ ضمانتی در بقایش وجود نداره آخه. درسته؟ و در لحظه‌ای که برش فرض شده مثل نماز، وقتی که وقت نماز داخل شد دیگه نباید انسان بدون عذر نمازشو تأخیر کنه. اینجاست که میگن تعجیل، پس اینجا وقت زمانی که استطاعت کامل شد، زمانی که به هر حال حالا اسباب و شروط فراهم شد، دیگه تأخیر حق نداره انجام بده، نه با تأخیر کنه، میبایستی اقدام کنه به حتی این که این فریضه رو ادا کرده باشه و هیچ مسئولیتی نداشته باشه. اما گروهی بر آن هستن که زمانی که استطاعت فراهم شد و ایشون استطاعت دارن اما تصمیم دارن که بره حج کنن دیگه، با خودش آماده میکنه، اما امسال رو به سال دیگه میاندازه، معنیش اینه که مسائلی وجود داره براش که حالا امسال رو به تأخیر انداخته برای سال بعدش، ولی خیلی طبیعی است که میخواد کار انجام بده. پس معنیش اینه که ایشون اراده دارن، یعنی ببینید نماز رو در نظر بگیرید، ایشون قیاس بر همین بر نماز گرفتن. من جمله شوافع و اینها بر این هستن که تعجیل نیست بلکه تأخیر هست، حق داره که تأخیر کنه، مانعی هم نداره و اگر هم فوت کنه مؤاخذه نخواهد شد بنابر به هر حال فرصتی که شریعت براش در نظر گرفته. ببینید زمانی که اذان ظهر داده شد، نماز ظهر دیگه الان وقتش داخل شده. اما اگر کسی نماز رو یه ساعت بعد بخونه آیا گناه داره؟ نه، گناه نداره. فقط فضیلتی رو از دست داده که میگیم که استعجال در امر خیر، اول وقتش میگیم فضیلتی رو از دست داده، میگیم اجر و ثواب اول وقت رو از دست داده، اما فعلش عبادتش اداش مقبول هست، صحیح هست و تأخیرش هم گناهی نداشته و گناهی براش نوشته نشده، زیرا که وقتش مشخصه، فرموده از فلان وقت تا فلان وقت. پس معنیش اینه که شما در بین این از اول تا آخرش در هر زمانی که شما این فعل رو انجام بدین تکلیفتون ساقط شده و شما هم اجر ثواب خودتون بردید و متمثل شدید، یعنی امتثال پیدا کردین به امر الهی. پس همچنین حج وقتی گفتن در عمر یک بار، پس معنیش اینه که شما حق دارین، حالا امسال نباشه سال بعد، اما میشه گفت که خب در عمر آخر عمر مشخص نیست آخه شما تا کی باشه، اما بگیم به هر حال ایشون امید دارن بر این مسئله، به هر حال تو زمانی که نیت داشته باشه. شاید نقطه‌ای که خیلی حائز اهمیت هست در اینجا این هست که چون انسان نمیدونه، مانند چیزایی که نمیشه تأخیر کرد و مرتبط به این هست که اگر از دستت بره دیگه قابل جبران نیست. بله. اگه کسی حج برش فرض شده و تواناییشو داره اما حج نمیره، میگه حالا بعداً فرصت هست. اگه فوت کرد این حجی رو، عبادتی رو انجام نداده،
اگه کسی نماز وقت مثلا فرض کنید نماز ظهر داخل شد نمازشو نخوند همینطوری نشست گپ زدن و حرف زدن و مشغول گذارانی تا 2 ساعت ازش رد شد بعد فوت کرد یک نماز برگردن این شخص وجود داره که نخونده حداقلش اینه که اجرش نبرده توبه حداقلش اینه که اگه گناه هم داشته باشه اجرش گیرش نمیاد اگه کسی هم توبه نکرد میگن 3 چیز رو نمیشه درش در حدیث صحیح هست که میفرما 3 چیز رو نباید تأخیر انداخت هر چیزی رو التأنی خیر فی کل شیء الا فی ثلاث یکی چون گفت وقت نمازه دیگری توبه هست توبه و نماز رو که نمیتونی تأخیر انداختی دیگه فرصتی برای توبه نیست بله وقتی رفت دیگه رفته دیگه آیا خدا میبخشه انسان رو یا نمیبخشه و این یعنی از دست دادن یک فرصت مهمه لذا تعجیل کردن و عجله کردن در انجام بعضی از طاعات و بعضی از عبادات اگرم بگیم فرض نباشه یا معصیت نباشه تأخیر انداختنش از دست دادن یک فرصت عظیم هست و انسان موکول میشه به اینکه آیا خداوند میبخشه این شخص رو یا نمیبخشه جالبه اون چیزی که ثابت کردین استاد اما یه برداشتی که هست و من الان برداشت کردم که کاملا میشه گفت یعنی این رأی شما بجاست اینه که اون چیزی که فقها ثابت کردن در اصل نمیشه تطبیق داد بر زمان ما واقعیتش بلکه اونها دارن میگن که آیا به مجرد این که وسایل فراهم شد از هر نظر شما استطاعتشو داشتین الان آیا الان یعنی اگر تأخیر کردید گناه برات نوشته میشه میخوان اینو بگن فقط میخوان اینو بگن میگن که نه گناه براش نوشته نمیشه میتونه سال بعد بره اجازه داره در اصل آمادگی کامل داره که بره اما یک حالا شاید یه مسئله پیش اومده باشه که میخواد برای سال بعد بره اما زمان ما به این صورت که حالا استطاعت داره همه چیز فراهم هست هیچ موانعی وجود نداره اما میخواد یعنی هنوز جوان هستم بذار پیرتر بشم این کاملا محکومه زیرا که هیچ ضمانتی وجود نداره که شما بتونید به اون سنی برسین که شما الان توقع دارین که برسین و بخواید حج کنید متوجه هستین؟ پس اون صحبتایی که میشه که آیا تعجیل هست یا تأخیر هست فقط افرادی که حالا به مجرد این که هر وسایلی فراهم شد میبایست الان انجام بده اقدام کنه یا نه یا میتونه سال بعد کنه رسول الله صلی الله علیه و در این زمان مثلا در این زمان عجله کردن اولا هست چون که درش همین الان بد نمیدن بله. ما حج برامون فرض شد باید بریم ثبت نام کنیم ثبت نام که می‌کنی 10 سال دیگه 10 سال دیگه میشه بله در نتیجه عجله کردن در اینجا اولاتره تا عجله نکردن شاید هم واجب باشه آره چون اصلا فرصت مشخص نیست که شما کی نوبتت میشه و امسال ثبت نام می‌کنی خیلی هستن ثبت نام کردن ولی فوت کردن خب گناه ازشون ساقطه دیگه گناهی معصیتی ندارن چون نیتشو کردن چون اقدام کردن چون شرایطی رو که وجود اومده و نمیشه این شرایط رو پشت سر گذاشت لذا ثبت نام کردن رو میخوان برن این عجله کردن در این روزگار لازمه تعجیل اولاتر از تأخیره و بلکه همونطوری که جناب عالی فرمودید واجب هست و باید انسان تأخیر نکنه توقف دیگری میکنیم برمیگردیم خدمت شما بینندگان عزیز با ما بمونید توقف کوتاه دیگری میکنیم برمیگردیم استودیو با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز در بحث احکام حج هستیم و ابتدای بحثمون هست که در بخش دوم صحبتمون بحث این بود که حکم حج چی هست و آیا تأخیر هست یا تعجیل هست و حکمش چگونه است که توضیحات وافی و کافی داده شد برای کسی که میخواد حج کنه اون کسی که نیت حج کرده توصیات خاصی وجود داره باید انجام بده بعضی میگن وصیت کنه میگن توبه کنه میگن حق و ناسی که برگردن داره کنار بندازه و چیزایی که لازمه آیا چنین توصیه‌ای هم اگر اشاره بفرمایید خوبه اتفاقا همین سالی بود که در مقدمات صحبت خودمون که گفتیم حج گناهان رو می‌آمرزه فکر منو مشغول کرده بود به خودش که آیا همه گناهان رو می‌آمرزه که اتفاقا الان همین سوال که بر مطرح شد فکر کنم بتونیم جوابش در همینجا پیدا کنیم بدون شک ببینید حج معناش اینه که فرد میخواد بره عبادتی رو انجام بده که میخواد برگرده که یوم ولادت امه باشه دیگه که از هر چیز پاک باشه و بدون شک حج گناهانی که حق الله هست میامرزه و پاک میکنه اگر یا ظلم به نفس بله ظلم به نفس دیگه نسبت به خداوند عزوجل دیگه حقوق خداوند نیست اما اگر حقوق الناس باشه
طبیعی است که این حقوق ها میبایستی صاحب حق اون رو ببخشه. خداوند کار به جای من تصمیم نمیگیره، به جای کسی از کسی اموالی رو برداشته باشه، حالا گرفته باشه به هر نوعی، حالا بهش بر نگردونه، اون حق خوب پیش مونده، طبیعی است که خداوند نمیبخشدش. درست. بله. اینجاست که بله انسان از مقدمات این فعل، این عبادت بزرگ اینه که انسان قبل از که حالا بخواد بره رو بیاره به خداوند عزوجل، از تمام خطاهایی که داره، ظلم‌هایی که داره میکنه به خودش، ظلم‌هایی که کرده، حالا عادت‌هایی که داره و همه اینا چیه برگرده، یعنی بگرده به اصول و ضوابطی که خداوند براش تعیین کرده در عبادت خودش، در زندگیش. یعنی وقتی میخواد زندگی کنه، برای خدا میخواد زندگی کنه، باید چطوری باشه؟ طبیعی است که ایشون میبایستی خودش رو منطبق بده به اون شرط و شروطی که خداوند قرار داده براش. یعنی بگرده به خودش، توبه کنه از خطاهایی که داشته، اشتباهاتی که داشته، هر چیزی که خودش میدونه خطا داره میکنه، نسبت به خودش ظلم داره میکنه، از همون چیزا برگرده توبه کنه. این واجب هست، لازم هست. ثانیاً اگر قائم بر گناهی هست، این گناه رو قطع کنه. خیلی مواقع است کسانی که یک گناهی رو عادت کردن و بهش میگن قائم بر گناه، کسی که مرتب این گناه رو تکرار میکنه و انجام میده و در دلش چنان حب این گناه نشسته که این رو ترک نکرده. نیت حج میکنه، میدونه اون گناه هم داره، حج هم میکنه، میخواد حج هم بره، نماز هم میخونه، روزه هم میگیره، ولی هنوز این گناه وجود داره. یکی از شرایط خیلی مهمه، یکی از اسباب مهم قبول طاعاتمون اینه که واقعا از یک گناهی ببریم. بله. تغییر پیدا کنه، تحول پیدا کنه از اون مسیر که بوده به مسیر درست. و همچنین دفع مظالم و چنانچه فرمود حقوقی که نزدش هست حتما اون رو برگردونه به صاحبان خودش، حالا به هر نحوی که میخواد باشه. و همچنین به هر حال توصیه‌ای که داره، حقوق امانت‌هایی که داره نزد خودش خب واگذار میکنه به افرادش، یا اینکه بالاخره توصیه میکنه که این مال کی هست. به هر حال شهودایی که داره، اسناد و مدارکی که پیشش نهاده هند، به هر حال همین اینها رو بیان میکنه برای خانواده دیگران که هستن. اگه حقی برگردنش هست میگه، اگه حقی برگردن دیگران داره اینا رو میگه که به عنوان یه وصیتی مینویسه. یه نقطه‌ای رو شاید از اول اشاره میکردیم، بحث اخلاص نیت هست در انجام این طاعت، چون در واقع این روزگار حج هم یکی از اون عباداتیه که خیلیا در گذشته و در حال هم خیلیا میرفتن فقط به خاطر اینکه شهرتی پیدا بکنن، به عنوان حاجی شناخته بشن. و خیلی هم افتخار میکردن من 10 بار حج رفتم، اون یکی چند بار حج رفته. و اینکه حج رفتن رو یا بعضی یه شال قرمزی یا شال زردی می آوردند و میبستند که مردم بفهمن ایشون حاجیه، و با حاجی گفتن باعث شدن خیلی هم همین رفتارهایی که مردم میکردن و یا بعضیا میگفتن به اون خانه‌ای که رفتم قسم میخوردن. هم در اینجا مدح نفس بود که بله به خانه رفته، بعضی وقت هم در مورد تجاری که میرفتن حج میکردن، بعد برای اینکه دیگری رو قانع کنن یا فریب بدن قسم میخوردن به اون خانه‌ای که رفته. و در بحث اخلاص و اینکه نتیجه اون حدیثی که فرمودیم من حج فلم یرفث ولم یفسق رجعک ولدت یوم ولدت امه. بله. ببینید استاد، یه مسئله بسیار مهمی اشاره فرمودید. در یک حدیث است که هر کسی در عملی شریک برای خداوند قرار بده، خداوند اون رو و شریکش رو رها میکنه، یعنی بهش کاری نداره، یعنی اجر و ثوابش، یعنی به عملش نگاه نمیکنه و هیچ جزایی براش قائل نیست و نمیشه. شرک در عمل و شرک آوردن در نیت از آثاری است که اعمال رو منهدم میکنه، مانند یک به هر حال مواد منفجره است که حقیقتش در لابلای یک وسایل به کار گذاشته شده که اون رو منفجر میکنه و اون رو کلا نابود میکنه، از بین میبره. ریا خودش یک نوع شرک است، شرک خفی است که خداوند از اون مطلع هست و خودش که داره این کارو میکنه، و این در اصل یک وسیله انهدام اعمال صالح است. ریا و خودش شرک است که اعمال رو به بالا نمیتونه برسونه. و کافی است که میگم که خداوند میگه که
ترکته و شرکه، من خودش اون چیزی که شرک آورده راهش میکنم، یعنی بذار اون جزاشو بده، نه من خیلی نکته عجیبی است که مثلا حج هم عبادتی است مانند روزه، مانند نماز و نماز بزرگتر از حج هم هست. بله. مردم نماز میخونن میان، کسی به دیگری نمیگه یا مصلی. بله. ولی اگه یکی رفت حج برگرد میگه یا حاج. بله. یه حاجی هم بشون. من دیدم کسایی که میرن حج با هم دیگه میرن، از همون لحظه که حجشون رو انجام دادن دیگه قبلا اگه همدیگه رو با اسم صدا میکردن، حالا دیگه حاج فلان رو به همدیگه با حاج صدا میکنن. چه لزومی داره که این لقب وجود داشته باشه و اصلا بودنش به نظر شما مناسب هست؟ ممنون. این اصطلاح شرعی نیست استاد. اصلا یک وجهه شرعی نداره. از نظر لغوی هم بخواید شما تعریف کنید، قبل از که بره، زمانی که داره میره این حاج یعنی حج یعنی قصده در اصل، یعنی قصد کردن. کسی که قصد بیت الله الحرام را داره، زمانی که تو مسیر از داره میره این حاج هست. حالا تمام کار برگشت که دیگه حاجش تموم شد آخه نیتی نداره. از نظر لغوی در این حال این عبادت شغل نیست. این عبادت این نیست که به کسی مثلا الله جناب علی دکتری بگم دکتر شما رشته رو خوندی، یه مهارتی رو کسب کردی، ولی حج عبادته. مثل روزه، به کسی که روزه گرفته بخواد نمیشه طول عمرش بهش بگیم روزه دار، یا روزه دار. روزش تموم شد، روزه رو گرفت تموم شد. به همین منظور خدمت عرض شد که این یک اصطلاح شرعی نیست. اصطلاحی است که متاسفانه بیشتر در زمان خود در کشور خودمونه آثار منفی زیادی داره. بله. خب سبب میشه که سبب افتخار بردن اون فرد میشه، سبب میشه که طرف ریاکار در بیاد. همین گفتن من و شما سبب میشه که عملش رو خراب کنه، دچار ریا بشه. و از طرف دیگه هم وقتی که کسی میره حج و برمیگرده، چون اسم حج روشه و حاجی فلان هست، یا هم مردم بهش فریبشو میخورن و همین که بدرفتاری ایشون باعث شده که امروز ما در اشعار مختلفی داریم که کسی که حج رفتی و برگشتی و تغییر نکردی و از این حرفایی که وجود داره و حرفای درستی هم هست و باعث شده که مردم رو بدبین کنه از این که فکر کنن هر کسی که اسم حاجی روش بود آدم بدیه. بله. متاسفانه این فکر هست و این فکر وجود داره و تا حتی اصطلاحات از این بدتر میزنن روش. بله. برمیگردیم به بحث توصیاتی که لازم هست برای کسی که میخواد حج بره. یکی فرمودید اخلاص نیت هست، ادای حقوقی که برگردنش هست، وصیت کردن در مورد اماناتی که برگردن داره یا حقی برگردنش هست، قرضی، امانتی، واجباتی برگردن داره انجام نداده. بله. توبه کردن از گناهانی که برش بوده. بله. کاملا. و همچنین اختیار حالا در مسیر اختیار افرادهای صالح و خوب که این بسیار کاروان خوبی رو انتخاب کنه. این بسیار جدا این کمک میکنه، خصوصا اگه افرادهای با تقوا و با ایمان و اینها باشن، روش تاثیر میذاره. تاثیر میذاره که مثلا دوستای بد انسان رو دچار گناه میکنه حتی در حج. بله کاملا درسته. حج خود باشه فرق نمیکنه که. و همچنین اگر بتونه اطلاعاتی پیدا کنه، یعنی مطالعه کنه درباره اون اعمالی که میخواد انجام بده، تا اینکه وقتی برسه اونجا دیگه اینطور نباشه که حالا شک کنه عبادتش درست هست درست نیست، چیکار کنه. لااقل مستشاران خوبی داشته باشه، مطالعه داشته باشه یا با علما باشه. این همین اینا جزء مسائلی است که قبل از رفتن میبایستی بهش توجه کنه. و تصمیم بگیره برگرده. ببینید معمولا آثار قبولی یک عبادت یک طاعت اینه که روی انسان اثر میذاره. بله. و سعی کنه این رو در خودش تطبیق بده، یعنی سعی کنه یک فردی باشه که این عبادت روش تاثیر میذاره، برگرده یک انسان به هر حال واقعا ادای امانت کرده باشه. دو تا چیز رو اشاره فرموده حدیث. لم یرفث و لم یفسق. این چی هستن این دو؟ فرمود کسی که حج کنه رفث و فسق نداشته باشه. بله. رفث یعنی زبانشو کنترل کنه، بد نگه و اعمال بد نکنه، نگاه بد نکنه، یعنی اعمالی که شایسته یک انسان خوب هست. بعضی گفتن حرف زدن در مسائل جنسی. همه اینا شامل میشه. یعنی فحش دادن، بد و بیرا گفتن اینها. فسق یعنی از منهج شریعت خارج شدن. از منهج شریعت خارج شدن، تساهل در امور دین اصلا. این دوتا نداشته باشه
خب گناه دیگران هم بر فسق رو اگه بخوایم معنی دیگری کنیم یعنی گناه کردن. گناهانی که غیر از گناه زبان هست. بله، گناه به هر حال فعلی. بله. همه اینها رو انسان اگر یعنی برحذر باشه و انجام نده، خب لطف خداوند شاملش حالش شده و رجع که یوم ولدته امه. خیلی نقطه مهمیه این دوتا موضوع تأکید شده. یکی اینکه اجتماع بزرگی به هر حال در چنین اجتماعی در وقت طواف، در وقت رمی جمرات، در وقت وقوف در عرفه، در همه ازدحامی که وجود داره خود به خود انسان روی اعصابش نخواهد بود اگر خودش رو کنترل نکنه. چه بسا الفاظ بدی رو به زبان بیاره، به کسی بد بگه، به اونی که شاید براش مزاحمتی ایجاد کرده بد بگه. ولی توصیه به این هست که فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. این سه نقطه رو، رفث نباشه، جدال نباشه، فسوق هم نباشه. بله. ما یک دقیقه بیشتر نداریم تا پایین. بله. ببینید استاد، ما متاسفانه خیلی از افرادها، خیلی از دوستان، خیلی از عزیزان ما عادت دارن در شهر خودشون به هر حال خودشون رو معرفی کردن به دیگران که به این اخلاق هستن، که در نحوه صحبت کردنشون هم یک به قول خودمون یک متلکایی هست، یک مسخره هایی هست، استهزاء است و نکتهایی هست که دیگران رو میخوان بخندونن. آره. ببین این بزرگترین مصیبتی که در شأن یک برادر دینی خودش داره انجام میده و این صداوانی است که در زمان حج و زمانی که انسان نیت حج کرد 100% میباید خودش رو عوض کنه، نباید به این امر برگرده. اگر همون برگرده به همون باشه که بوده قبلا، معناش اینه که این عملش، اطاعتش در اینجا، حجش اثر خوبی نداشته. بله. به انتهای برنامه رسیدیم. از حضورتون جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. امیدوارم که تونسته باشیم بخش کوچیکی رو از مسائل حج رو امروز بحث کرده باشیم. در هفته‌های آینده هم در مورد مسائل دیگری که مرتبط به این رکن مهم از ارکان دین هست صحبت خواهیم کرد. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.